از زمان از آدم تا الان تا بعدها حرف یکیه. چیزهایی که طرف مقابل هم میگه همیشه یک جوره. و این نکته خیلی مهمیه وقتی که انسان میبینه که اون نقاطی که ممکنه مورد هجمه قرار بگیره یا دعاوی که ممکنه برای علیه اون بشه معلومه چی هست. این تغییر نکرده. در واقع ما یک لشکریم، سردمدارش انبیا و اولیا هستن، اونا هم یک لشکر هم در طول زمان هم امتداد داره. منتها چون در طول زمانه هم دیگر رو خیلیشون پیدا نمی‌کنن، نمی‌بینن، ولی بعداً در روز قیامت و یا حتی قبل شاید به شکلی و اون روز به خصوص در اون وقت دو تا قبیله کاملاً مجزای از دیگر حساب میشن. اینا اهل حقن، اونها اهل باطلن. تمام نقطه فارقش هم بحث توحید معاد اگر هست برای که اون جهت رو تقویت بکنه. ایمان به طور کلی میتونه باشه که اصلش توحید باشه. شما باید خدا رو بخوانید. یعنی کسی اگر بخواد تصمیم بگیره باید این دو تا صحنه و این دو تا تابلو رو ببینه. دیگه جزو کدومش میخواد باشه، دیگه جزو کدومش میخواد باشه.